جسد خلبان هواپیمای سبک تفریحی در تن کابن پیدا شد. با تلاش ماموران امدادی جمعیت هلال احمر و صیادان، جسد خلبان ایرانی هواپیمای 2 نفره مفقود شده رو در 250 متری سواحل روستایی ولیعاباد تن کابن پیدا کردند. این هواپیمای سبک که 13 بهمن از رامسر به سمت گیلان در حرکت بود، به علت مه غلیظ و کاهش دید و قطع ارتباط با برج مراقبت مفقود شده بود که بالاخره پس از 2 هفته جستجو جسد یکی از سرنشینان این هواپیما که یک گردشگر عربستانی بود 20 بهمن و جسد خلبان ایرانی هواپیما هم امروز پیدا شد.